اسماعیل هنیه برای شرکت در مراسم تحلیف مسعود پزشکیان رئیس جمهور جدید ایران به تهران اومده بود که متاسفانه با برخورد یک موشک به محل اقامتش ترور شد. مقام‌های ایرانی بلافاصله بعد از ترور او اسرائیل رو مقصر دونستند و آیت الله علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی وعده مجازات سخت رو به اسرائیل داد. آقای خامنه‌ای در بیانیه‌ای گفت: ما در این حادثه تلخ و سخت که در حریم جمهوری اسلامی اتفاق افتاده خونخواهی او را وظیفه خود می‌دانیم. در ماه آوریل ایران و اسرائیل در آستانه جنگ قرار گرفتند. یک فرمانده ارشد نیروی قدس سپاه پاسداران در حمله هوایی اسرائیل به دمشق در سوریه به شهادت رسید. ایران در پاسخ صدها پهپاد موشک به سوی اسرائیل شلیک کرد و اسرائیل هم با حمله هوایی به یک فرودگاه نظامی در اصفهان در مرکز ایران واکنش نشون داد. آقای هنیه رئیس دفتر سیاسی حماس در سالهای اخیر بارها به ایران سفر کرده بود و دیدارهای مرتبی با رهبر و مقام‌های ارشد جمهوری اسلامی داشت. او به همراه زیاد نخاله، دبیر کل جهاد اسلامی فلسطین، نعیم قاسم، مرد شماره 2 حزب الله لبنان و همینطور یکی از رهبران ارشد حوثی‌های یمن، همگی در صف اول مهمانان مراسم تحلیف ریاست جمهوری ایران در مجلس بودند. همه آنها قبل از این مراسم با آقای خامنه‌ای دیدار کرده بودند و به گرمی از آنها استقبال شده بود. طبق گفته‌ها آقای هنیه و محافظ او ساعت 2 بامداد به وقت محلی با موشکی که از خارج مرزهای ایران شلیک شده در محل اقامتشان در شمال تهران به شهادت رسیدند. تصور غالب بر اینه که اسرائیل مسئول ترور چندین دانشمند هسته‌ای ایران در یک دهه گذشته بوده، اما پیش از این هیچ مقام خارجی یا رهبر سیاسی برجسته‌ای رو در ایران هدف قرار نداده بود. شهادت اسماعیل هنیه برای ایران یک شکست بزرگ محسوب میشه و سوالاتی رو درباره توانایی سازمان‌های امنیتی اون مطرح میکنه. حدود 3 سال پیش علی یونسی وزیر اطلاعات سابق ایران گفته بود که نفوذ اسرائیل در ایران به حدیه که همه مقامات باید نگران جان خود باشند. این در حالیه که مقام‌های اطلاعاتی جمهوری اسلامی ادعا می‌کنند که مرتباً در حال نابود کردن شبکه‌های اسرائیلی در داخل ایران هستند. اما در آخر چه خواهد شد؟ اکنون نگرانی فوری درباره واکنش ایران و شیوه احتمالی اونه و اینکه این پاسخ چه تأثیری بر تنش‌های منطقه خواهد داشت. شهادت اسماعیل هنیه تنها چند ساعت پس از آن رخ داد که اسرائیل اعلام کرد یکی از فرماندهان ارشد نظامی حزب الله لبنان رو در جنوب بیروت به شهادت رسونده. این تحول خود میتونه بهانه‌ای برای تشدید جنگ موشکی در مرز لبنان و اسرائیل باشه. ایران همچنین میتونه از شبه نظامیان نیابتی خود در منطقه بخواد که حملات خود رو به اسرائیل افزایش دهند. شهادت اسماعیل هنیه زمانی رخ داد که مسعود پزشکیان رئیس جمهور نسبتاً میانه‌رویی که وعده بهبود روابط دیپلماتیک با جهان رو داده به عنوان رئیس جمهور جدید ایران سوگند یاد کرد. پزشکیان در شبکه اجتماعی ایکس نوشت که دیروز در مجلس دست او را بالا برده اما امروز باید او را روی شانه‌هایش تشییع کنند. پزشکیان با تایید بر حمایت از فلسطین گفته که دولتش منافع ملی و صلح و امنیت جهانی رو از طریق روابط خارجی متعادل و هماهنگ دنبال خواهد کرد. البته شهادت اسماعیل هنیه برنامه‌های او را دست کم برای مدتی به تعویق خواهد انداخت. با روی کار آمدن رئیس جمهوری که میگه مایل به بهبود روابط با جهانه، ایران ممکنه در شروع یک حمله تمام عیار علیه اسرائیل تردید کنه. آیا همه این تحولات منجر به یک جنگ تمام عیار در منطقه خواهد شد؟ پاسخ این سوال آسون نیست، اما روشنه که در حال حاضر هیچ کس خواهان چنین نتیجه‌ای نیست. امیدواریم که هیچ جنگی برای هیچ کشوری رخ نده. ممنونم که تا انتهای برنامه همراه من بودید. با لایک هاتون از ما حمایت کنید تا به ساخت برنامه هامون ادامه بدیم.